الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که دستاندرکاران ما زیرنویس خواهند کرد پیام ارسال بدارید تا ما در برنامه‌های بعدی به اونها بپردازیم. ممنون از اینکه با ما هستین و ممنون از اینکه این برنامه رو مشاهده می‌فرمایید. حال اگر نظریه داشتین شما میتونید باز به ایمیل بفرمایید که ما بعدها انشالله باز در خدمتتون باشیم و اگر تصحیح و تعدیل باشه که انجام بدیم. یک سوالی است که برادری یا خواهری دارن بیان میکنن که پدرشون بیمار بوده و عمل کرده و الان از بیمارستان بیرون اومده. میگه که خب نتونسته مدتی از رمضان رو روزه بگیره در گذشته و الان باید چه کار کنه، کفارش چقدر هست که حساب کنه و بپردازه. ببینید، اگر کسی در ماه مبارک رمضان به هر حال نتونه روزه بره به علت بیماری و بعدها حالا بعد از مدتی حالا امروز عمل کردن، دکتر به هر حال سفارش کرده که مدتی 1 ماه 2 ماه 3 ماه به هر از دارو استفاده کنه و فشار به خودش نیاره و روزه نگیره از این مسائل ها. اما بعد از 6 ماه 7 ماه 8 ماه مثلا حالا میتونه روزه بگیره. این دیگه هیچ کفاره هیچ فدیه‌ای براش نیست، مترتب نمیشه، بلکه ایشون لازمش اینه که چیکار کنه؟ اون ایام رو قضا کنه. قضای اون ایام براش واجب هست و براش لازم است. اون ایامی که بیمارستان بوده هیچ گناهی هم نداره و هیچ هم براش مترتب نمیشه، هیچ کفاری هم نداره، هیچ فدیه هم نداره. اما اینکه میبایستی قضا بگیره، بله حتما میبایستی قضا بگیره و لازم نیست که متابعت باشه، حتما هر روز پشت سر هم باشه. نه خیر. فکر کنید ایشون 7 روز نتونستن روزه بگیرن، حالا روز هفته 2 روز رو چیکار میکنه؟ 3 روز رو روزه میگیره. متوجه هستین؟ پس مانعی ایجاد نمیکنه. نه ترتیب لازم هست که حتما مرتب باشه. حالا ترتیبی که اینجا نیست، 1 و 2 نیست که به هر حال، اما پشت سرم بودنش، بس پشت سرم بودنش هم چیه؟ مشکل ایجاد نمیکنه. مثل همین سوال باز یه بیننده پرسیده بود، با واتساپ برام فرستاده بود که پدرشون باز به هر حال چند روزی از رمضان روزه گرفتن، اما بعد به هر حال در بستر بیماری قرار گرفتن، در بیمارستان بودن و بعد فوت کردن. حالا میگه که آیا ما به عنوان فرزندان ایشون میتونیم الان در ماهای حالا شوال و ذوالقعد و ذوالحج و مسائل دیگه، هر ماهای دیگه قبل از رمضان به جاش روزی بریم؟ یعنی آیا برایمون واجب است که ما قضای ایشون رو انجام بدین؟ میگه که ما شنیدیم که گفتن فرزندانشون میبایستی به جاش روزه بگیرند. آیا این صحیح است؟ ما میتونیم روزه بگیریم یا نه؟ در صورتی که ما خودمون میخوایم که روزه بگیریم، یعنی کسی اجبارمون نکرده، میخواد اینو بگه در سوالاتش. ببینید برادرم، اون چیزی من برداشت کردم از سوال شما، اون اینه که پدرتون وارد بیمارستان شده، بیماری داشته و بعد هم به هر حال عمرش در همونجا تمام شده و فرصت پیدا نکرده که حالا با سلامتی به هر حال از بیمارستان بیاد بیرون، یعنی که ایامی داشته باشه بتونه روزه بگیره از این مسائل. نه. در این صورت وقتی هر کسی به هر حال فرصت پیدا نکرد، یعنی فوت کرد، نتونست روزه رو کامل کنه، دیگه رفع تکلیف شده. تکلیف ایشون نبودن که تکلیف براش نوشته بشه. ایشون در حالتی نبودن، در اون ایامی که به هر حال بیمار بودن در بیمارستان، خب ایشون مریض بودن و عذر داشتن، درسته؟ و خداوند خودشون در قرآن فرموده که کسی که بیمار شد و نتونست روزه بگیره یا سفر کرد، روزهای دیگه رو قضا کنه، درسته؟ و ایشون الان فرصت روزهای دیگه براش پیش نیومد اصلا. فکر کنید 20 رمضان فوت کرده،
روز 20 رمضان که فوت کرده باشه خود ایشون زمان که بتونه قضا کنه براش پیش نیومده اصلا. درسته؟ پس ایشون هیچ قضایی براش مترتب نمیشه و هیچ فدیه‌ای براش مترتب نمیشه و چیزی شما ندارید که براش انجام میدین. حالا دوست داشتین روزه بگیرین بحث دیگری است، اما اینکه شما حالا واجب باشه براتون و صام عنه ولیه در اینجا مترتب بشه این حدیث، نه خیر، اینجا این معنا پیدا نمیکنه و درست نیست. بله اگر پدر شما اینجا صحت و سلامتیش به هر حال به دست می آورد، زنده بودن، چندین ماه و توان روزه گرفتن داشتن، اما صبر میکرده که به عنوان مثلا روزهای کوتاه زمستان باشه و هوا سرد باشه، اون زمان بخواد روزه بگیره، فشارش کمتره، به عنوان مثال حالا قصدش این بوده، فوت کرده. حالا اینجا بله این روزه حتما میبایسته بجاش قضا گرفته بشه بنا به رأی بعضی از علما که فدیه‌ای هم نداره اما روزه گرفتن بجاش هست. بعضی از علما میگن که نه، خب اما چون که تعبد عبادت بدنی هست و میبایستی از مالش به هر حال فدیه اون ایام چیه به کفارهشون داده بشه و پرداخت بشه. بعضی علما اینو میگن، اما میگیم که اون چیزی که ترجیح داده شده اینه که در این حالت ایشون میتونن به جای پدرشون رو یا به هر حال بیمارشون رو ایشون چیکار کنن؟ قضا کنن و روزه بگیرن و این در اینجا درسته، اما در مسئله اولی نه. برادر میفرمایند که چون به هر حال علت کرونا بوده و اینا، ما احتیاط داشتیم نماز عید خونه خوندیم، آیا نمازمون درست هست یا نه؟ نماز عید میدونید که سنته، حتی بعضی از علما اون رو واجب دونستن، اما مستحب هست، زیاده مستحبه و انسان یعنی حد اعلای مستحب هست، انسان نبایستی از آن سرپیچی کنه، نبایست اون رو کنار بذاره یا اینکه مشغول خواب بشه. اما از اینجا که امروزها علت وجود داره و احتیاط کنه به سبب همون بیماری کرونا و مسائل دیگه و انسان به هر حال در گرد همایی ها نبایستی شرکت کنه، به هر حال یک دستور هست. خب ایشون نماز سنتشون و نماز عیدشون رو خونه خوندن و این کار درستی هست و صحیح هست و نمازتون هم درسته، می‌دونید که مگر اینکه حالا خطبه نداشتین، خطبه نخوندین، مانی نداره و همون ثواب نمازتون رو شما بردین. طبعا وقت نمازش میدونید که طبعا قبل از ظهر بوده و قبل از ظهر هست و شما میبایستی این عمل رو انجام میدید و حال که شما این کار رو کردین و انجام دادین، پس نمازتون درست هست، نمازتون صحیح هست و حالا خطبه نداشته. ما دیگر اعمالی که حالا اگر باشه که برمیگرده به همون لباس نو پوشیدن و اینا که برمیگرده به خودتون، علی کل حال کار به جمع و جماعت و اینا نداره. بله میگه که زکات فطر من پولم به اون حد نبوده که زکات فطرمو بپردازم، حکم چی از آیا الان باید بپردازم؟ ببینید زکات فطر که ما نگفتیم که زکات مال، خودتون میفرمایید که زکات فطر، زکات نفس میگن، صدقه به هر حال نفس میگن، صدقه فطر میگن، زکات بدن میگن، درسته؟ این زکات مال نیست آخه که شما مال داشته باشین بخواید به حد برسه که شما بخواید زکاتشو بدین، حد نصاب مطلوب باشه درش. زکات فطر حد نصاب مطلوب نیست. اگر شما واقعا ندارین، خونه هیچی ندارین، یعنی بچه‌ها منتظرن کسی غذا از جایی براتون پیدا بشه که بچه‌ها سیر بشن، درسته؟ حالا خب میگیم شما ندارین و نداشتین و صبر کنین تا اینکه براتون بیاد، درسته؟ اما اگر به هر حال چیزایی در خونه داشتین، شما تهیه گرفتین برای یه ماه، درسته؟ حالا برنج 40 کیلویی گرفتین تو خونه گذاشتین، همچنین به هر حال آرد و گندم و جو و مسائل دیگه، اون چیزی که خوردنی هست، مواد تمرینی هست، اینا شما خودتون تهیه گرفتین برای یه هفته که نه، برای به هر حال یک ماه شاید بیشتر، درسته؟ تا هر وقت تموم بشه. حالا بگید که شما میگید من مالی نداشتم، خب این که درست نیست، از اون چیزی که دارید بدین،
این واجب هست، فرض درسته، زمانش هم مشخصه و شما نبایستی این کار رو میکردین که بگید که چون به هر حال من پولی نداشتم حالا این رو ندادم. نه، خب الان باید چه کار کنید؟ الان چون نمیدونستین، امیدوارم که به هر حال گناهی نداشته باشین. الان میبایستی حساب کنید برای در قبال هر فرد که حالا در منزلتون، بچه هاتون، خانوادهتون، خودتون یا پدر مادرتون اگر با شما هستن، یعنی مخارج شما دارید تأمین میکنید، ایشون ندارن، به هر حال از همین اینها برای هر کدوم از اینها بین 2,600 گرم تا 3 کیلو میبایستی برای حسب دیگه، اگر برنج هست 3 کیلو بدین، برای 3 کیلو به هر حال حساب کنید و الان بپردازین تا اینکه این ادا شده باشه، اون چیزی که در ذمه و در عهده شما هست چیه؟ پرداخت بشه. زیرا که این یک واجبی است. حالا این ببینید سزاواره که انسان حالا این سوالاتش رو در زمان خودش و قبل از اون چیه مطرح کنه و بپرسی از اهل دین و از اهل علم تا اینکه جوابش رو گرفته باشه. حالا من امیدوارم که چنین شده باشه به هر حال و جوابش رو قبلا گرفته باشن. حالا این من الان فقط من باب تذکر انشالله که باشه براشون. پس زکات فطر حتما واجب هست. زمان وجوبش این که نبایستی از نماز عید بگذره، قبل از نماز عید باید پرداخت بشه و شما باید پرداخت میکردین و انشالله که چنین چیزی شده باشه. و اگر هم کسی نداشته باشه که زمانش رسید، زمانش شد که انسان تا قبل از نماز عید براتون آوردن به منزلتون دیگران، همسایه‌ها، خویشاوندان، طبعا همچون افراد شناخته شده هستن دیگه در جامعه که اینا فقیر هستن یا مسکین هستن، ندارن، اینا معمولا بهشون میدن. درسته؟ شما از خود این چیزی که بهتون دادن میتونید پرداخت کنید. درسته؟ اینطور نیست که چون حالا کسی یه بار این رو داده، زکات داده و خیرات کرده و اینا، حالا دیگه من حق خیرات ندارم، من حق زکات دادن ندارم. نه، چنین چیزی نیست. این دی الان تحت تصرف شما قرار گرفته، این الان به ملکیت شما در اومده، این چیزی است که مال شماست دیگه. درسته؟ کسی حق تصرف درش نداره، کسی نمیتونه بفروشه، شما میتونید بفروشید. اون چیزی که براتون آوردن، اون چیزی که الان در دسترس شما قرار داره، شما میتونید این رو به هر حال به عنوان زکات فطرتون، به عنوان حالا بدهیتون، به عنوان هر چیزی که میخواد باشه میتونید درش تصرف کنید. درسته؟ پس شما از همین رو میبایستی به هر حال میگرفتین یا میتونید بگیرین و در اون چیزی که هست خرج کنید. شما اونا طبعا میبایستی به فقیر و فقرا و اینها داده بشه. بله. میگه اگر من با کسی دارم کار میکنم و تمام به هر حال مخارج کارم و خورد و خوراکم با اونهاست. خب میگه من در امارات هستم کار میکنم و طبعا با اون کسی که کفیلم هست من درش کار میکنم، من اونجا منزلم همونجاست و غذا و خوردم اونجاست و ایشون زکات فطر منو دادند، آیا این از من قبول میشه یا نه؟ اگر ایشون به اطلاع دادن در زمان خودش و قبل از اون بوده، به اطلاع دادن که ما میخوایم بپردازیم زکات فطرتون و شما هم بهشون اجازه دادین، خب درسته. ببین این عبادته، این عبادت من و شما میبایستی انجام بدیم اون چیزی که بهمون تکلیف شده دیگه. درسته؟ خب بعضی چیزها به حساب درش نمایندگی پذیرفته میشه و بعضی چیزها نه. خب حالا شما مدیون هستین، وظیفه دارین دینتون رو بپردازین. حالا کسی میاد میگه که آقا این دینت من رفتم پرداخت کردم، مانی نداره، شما فکرش نکن، من الان دارم میرم. برون شما میگید مانی نداره، دست در نکنه، جزاکم الله خیر. درسته؟ مانی نداره. بله. اما اینجا اگر شما بهش اجازه داده باشین، ایشون خبرتون کردن و شما بهشون اجازه دادین، این درسته. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مطالب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالاتی که به هر حال هست و برادری پرسیدن که میگه من از چند نفر پرسیدم، هیچ کدام به هر حال هر کسی به یک نحوی بهم جواب دادن. خب سوالتون چی بوده؟ میگه که
درباره زکات فطر که مقدار زکات فطر میبایستی بپردازم، یکی گفته که 30 کیلو، یکی گفته 2 کیلو و نیم، 2 کیلو و نیم، و اینکه یعنی تفاوتات چند گرم نیست آخه، درسته؟ و دلالت بر این داره که یک اتفاق نظر در این باره وجود نداره. در اینجا حکم چیست؟ این شک نیست در اصل مسئله، نخیر. ببینید مشکل اینه که در اصل مسئله شک نیست، اما علت این که این خلاف پیش اومده برمیگرده به اون معیاری که زکات فطر رو براش محدد شده. ببینید در احادیث اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات فطر رو فرض کردن در یک کیلی از که حالا جو باشه، گندم باشه، خرما باشه. ببینید در بعضی از کشورها امروزه وقتی شما میخواید برید بازار خرید کنید، به عنوان مثال خب میخواید حالا برید پرتقال بگیرید، اونجا وزن نمیکنن، میگن که 1 درصد، 2 درصد، 1 دسته، 2 دسته. به عنوان مثال میگم موز میخواید بگیرید، همچنین میگه که آقا موز بده، میگه چند درصد میخوای، 1 درصد، 2 درصد. درسته؟ در اینجا بر پیش ما مثلا میگن که حالا کیلو هست، میگه که چند کیلو میخواید، پرتقال میخواید چند کیلو میخواید، 1 کیلو، 2 کیلو، 3 کیلو. درسته؟ وقتی این 1 کیلو، 2 کیلو، 3 کیلو باشه، هر جا برید همونه، 1000 گرمه. درسته؟ اما وقتی که دسته باشه یا درزن باشه، حالا شما این درزن رو بخواید بسنجید، پرتقال رو میسنجید، میبینید که به عنوان مثال خب شده 2 کیلو 200 گرم. به عنوان مثال موز میگیرید شده 2 کیلو 600 گرم. درسته؟ حالا چیزهای دیگه بگیرید، باز میبینید که تفاوت داره. درسته؟ چرا؟ زیرا که به هر حال دانه ها رو با هم تفاوت داره، آب داشتن اون جنسی که شما گرفتید به هر حال تفاوت داره، در عدد در شمارش یکی هستن، اما در وزن چیه؟ مختلفن. همینجا برمیگرده همین مسئله به همین مسئله ما که رسول الله صلی الله علیه و سلم در عصر صاع رو اختیار کرده بودن. صاع یک به حساب پیمانه هست که با اون پیمانه برای گندم و برای برنج و حالا برنج که نبوده، جو و ذرت و به هر حال کشمش و اون چیزایی که بوده به هر حال ازش اندازه میگرفتن. با اندازه این حالا مثلا کسی میخرده میگه چند تا پیمانه میخواید، 2 تا 3 تا، حالا شاید در وزن مختلف میشد. درسته؟ کسی بخواد با این پیمانه گندم وزن کنه میشه یه وزن، کسی بخواد برنج وزن کنه باز میشه وزن دیگه، و طبیعی است که تفاوتش خیلی زیاده. فکر کنید شما یک جو میخواد یک پیمانه وزن کنید، میشه شاید 1 کیلو 800 گرم بیاد، 2 کیلو بیاد. اما اگه بخواید گندم برنج بزنید میشه اصلا 2 کیلو 700، 2 کیلو 800. درسته؟ در یک پیمانه این خط شاید تفاوت باشه. اینجاست که علما احتیاط کردن در اینجا، خب که حالا به قدر نظر شما چی میخواید به پرداخت کنید، گفتن که حد اکثرش اینه، 30 کیلو 3 کیلو بیشتر نیست. درسته؟ و حد اقلش اینه که از این کمتر نیست. خب وقتی که من شما ازشون میپرسیم آقا چقدر در سوال من شما در وزنه، اما معیار شریعت چیه؟ کیله. درسته؟ پیمانه هست. اینجاست که اون وزن احتیاطی رو به ما میگه که وزنش اینقدره، 3 کیلو بیشتر نباشه، 3 کیلو هست. خیلی راحت. تو اینکه به هر حال شما هم فکر نکنید که یک قصوری داشتید در ادای اون چیزی که واجب هست. درسته؟ فقط علت برمیگرده به همین چیزی که خدمتتون عرض شد، نه اینکه حالا بگیم حالا اشکال در اساس و چیزی دیگری هست. نه خیر. میگی که یک سالی بود درباره نقل زکات، میگه که اگر ما در شهرمون فقیر و فقرا و جماعتایی داشته باشیم و خودمون در جای دیگه باشیم، الان ما هستیم در امارات، هستیم در هر جایی، و میخواییم زکاتمون رو بفرستیم به شهر خودمون، آیا این صحیح هست، درست هست یا نه؟ ببینید اصل اینه که انسان محلی که درآمد داره، محلی که کسب و کار داره، محلی که داره فایده میگیره از اونجا، این فایده رو جزئی از این مسائل، این فواید رو صرف کنه برای اون جامعه، یعنی برای فقرای اون جامعه، تا اینها سربار نشن در اینجا که شما هستین خیر میبرین. اصل اینه. خب اما
گفتن که حال اگر شما بنا به خویشاوندی، بنا به دوستی و نزدیکی که دارین با افرادهایی که به هر حال با شما وابستگی دارن، در شهر شما هستن، نه در اون جایی که شما کار میکنید، در به هر حال در وطنتون و در کشورتون و در شهرتون اونجا هستن و اونها نیازمند هستن و منتظر حالا همکاری شما هستن با خودشون. اینجاست که اینجا شاید گفتن اولویت پیدا میکنه، زیرا که شما دو کار انجام میدید، دو عمل رو در اصل دارید انجام میدید. یک این که شما عبادت دارید انجام میدین، ادای عبادت میکنین. ثانیا این که شما خویشاوندانتون رو دارید چیکار میکنید؟ دارید سیر میکنید، دارید بهشون کمک میکنید. درسته؟ بنا به این اولویت گفتن که حالا اجازه هست که شما زکاتتون رو نقل کنید. جمهور اجازه دادن که در این باره زکات به حساب بره نقل بشه به اون شهری که شما به هر حال هستید و اونجا فقیر داره. پس شما میتونید زکاتتون رو بفرستین اونجا. بله. حال اگر که در اینجا هم افرادی باشن که شما اونها رو میشناسین، اینا خوبه که یک جزئی رو در اینجا صرف کنید و قسمتی یا قسمتی بیشتر در اون شهرتون که میدونید که اونجا هستن و زکاتتون رو براشون بفرستید و مشکلی هم ایجاد نمیکنه. سوالی از واتساپی اومده بود که برادری پرسیده بودن که آیا مردها باز عده دارن؟ یعنی اگر کسی خانمش رو طلاق بده آیا میبایست صبر کنه تا اینکه مدتی بگذره بعد بره ازدواج کنه؟ ما زنها این چنین چیزی رو شنیدیم، ایشون گفتن، البته نوشته بودن، اما برای مردان نه. زن وقتی که مثلا حالا شوهرش از دست داد یا شوهرش به یک نحوی به هر حال فراق حاصل شد، خب زن نمیتونه بره ازدواج کنه همون لحظه یا فرداش یا یه هفته بعد یا یه ماه بعدش، درسته؟ بلکه خانومی که به هر حال این اصول قوانین ضوابط هایی داره که مطابقت میشه ازش. اگر خانم به هر حال داره عادت ماهانه میشه، حتما میبایسته سپاکی ازش بگذره و بتونه که بعد ازدواج کنه، درسته؟ اگر حمل داشته باشه باید وضع حمل کنه مثلا، درسته؟ اگر حالت فراغت فوت باشه باید 4 ماه 10 روز صبر کنه، درسته؟ اینا هست. اما اینکه الان مرد صبر کنه چنین چیزی هست یا نه؟ بعد خدمت عرض شد که بله، میخوام عرض کنم که اینم وجود داره، اما نه برای همه، برای بعضی از افراد. اینکه کسی اگر به هر حال همسرش حالا خانمش که الان مرخص کرده طلاقش داده میخواد با خواهرش ازدواج کنه یا با خاله یا با عمه اون زن اون دختر ازدواج کنه، به هر حال ایشون نمیتونن تا زمانی که اون در عده ایشون هستن باش ازدواج کنه. حتما میبایستی صبر کنه تا اینکه اون عده تمام بشه. میدونید علت چیه؟ نه اینکه مرد میخواد حالا همون حکمت و فلسفه‌ای که زن صبر میکنه برای ازدواج این مرد داره، نه چنین چیزی نیست، بلکه اون زن تا به حال تا زمانی که عده داره به حساب این که ایشون خانم این آقا هستند و این شرعاً ممنوعه که با خواهرش و با خاله و عمش جمع بشه، بر اساس این داره صبر میکنه، درسته؟ حالا یک خانم اگر عده داره در اصل فلسفه و حکمتی گفتن تا اینکه که براءت رحمش ثابت بشه. حالا غیر از اینکه جنبه عبادی داره و جنبه عبادیش هم اینه که به هر حال یکی از مفهومی که حالا تا به هر حال بهش اشاره کردن اینه که در اصل براءت رحم ثابت بشه. به هر حال فرزندی چیزی نیست، نطفه چیزی وجود نداره، درسته؟ اختلاط انساب پیش نیاد. اما مرد برای مرد دیگه این حکمت، این فلسفه از پشت در بر نداره، درسته؟ بلکه ایشون منتظر همین قاعده هستن تا اینکه اون زن از عده این آقا خارج بشه، کاملا آزاد باشه. حالا اگر میخواد با عمه یا خاله اون دختر ازدواج کنه میتونه ازدواج کنه و صحیح است. سوال بعدی ما این که میفرمایند که کسی که نماز جمعه یا نماز عید الان شرکت نکرده یا نمیکنه، آیا ایشون هم
براش غسل واجب هست یا نه؟ سوالش اینطوره. البته اولا که خدمتتون عرض کنم که غسل برای نماز جمعه یا نماز عید واجب نگفتن علما، مگر بعضیا از اهل ظاهر که اون رو ظاهر به حکم ظاهرش کردن و به نام دلایل و روایتی. اما جمهور اهل علم بر این هستن که این غسل سنت هست، بنابر به حدیثی که وجود داره کسی که غسل کنه بیاد نماز بهتر هست، کسی که وضو بگیره بله اون به هر حال خوب هست. پس دلالت بر این که غسل واجب نیست و که این حکم خود غسل جمعه بر زمانی که انسان میخواد در حال به نماز جمعه برسه یا نماز عید برسه. اما کسی که نمیخواد مشارکت کنه و یا علت داره که بگیم ممانعت وجود داره، نمیگیم که حالا خودش نمیخواد شرکت کنه، بلکه طبعا همه شرکت خواهند کرد در این نمازها. اما اینکه حالا که شرکت نکرده به خاطر بیماری کرونا و به خاطر مسائل دیگه، حالا بیمار هست، مدیون هست یا مسائل دیگه، میگیم که نه، این غسل هم تبعیت از حضور در اونجا میکنه. انسان بگیم مستحبش یا حکم استحبابش برمیگرده به اونجا. اگر این در حق اون شخص مستحب است که میخواد مشارکت کنه، کسی که مشارکت نمیکنه دیگه میگیم که این استحباب در بر نداره، مگر اینکه حالا میخواد یه نوع طهارت باشه که این در حال پاکیزگی اختیار کنه و این الطهور شطر الایمان هست. این بر اساس حکم عام که طهارت مستحب هست، طهارت مطلوب هست در شریعت، میگیم که این درسته. برادر میفرمایند که من در نماز عیدم که خوندم تکبیرات رو فراموش کردم، اما بعد از فاتحه یعنی یادم اومد. حالا من چیکار میکردم؟ میگی که من که دیگه بلد نفهمیدم چیکار کنم. میگی که من نمازم ادامه دادم، یعنی تکبیر نگفتی. خب منظور از تکبیرش اون تکبیرات بعد از تکبیرات الاحرام است و قبل از شروع فاتحه. میدونید که در نماز عید سنتی که در رکعت اول غیر از تکبیرات الاحرام 7 تکبیر گفته بشه بنابرای بعضی از جمهور فقها، و در رکعت دوم غیر از اون تکبیری که انسان حالا گفته و بلند شده ایستاده از به هر از سجده اومده بالا 5 تا دیگه میگه. اینا حکمش مستحبه، حکمش مستحبه. حتی اگر بخواد کسی بپرسه حالا در بین اینا چی میگن، حالا اگر چیزی نگه معنی نداره. اگر تکبیر بگه الله اکبر الله اکبر بگه معنی نداره. تسبیح بگه سبحان الله سبحان الله سبحان الله معنی نداره. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد جمع بزنه در تسبیح و تکبیر و تحمید و اینها جمع بزنه، باز مطلوبه و علما گفتن همه اینا چیه؟ از مستحباته، از سنته. نماز عید خودش شعاره، شعار اسلام هست و این هیئتی است که به هر حال به خود گرفته. این مستحباته. اینطور نیست که حالا اگر شما فراموش کرده باشین دیگه حالا اون شکل ظاهری نماز رو به هم بزنید. نه خیر، لازم نکرده و لازم نیست. از وقتش گذشته، جاش گذشته، فراموش کردید معنی نداره. سجده سهو هم نداره، هیچ چیزی هم نداره. شما نمازتون به اون نحوی که خودتون هم دارید میخونید و خوندید همون باید میباید چیکار کنید؟ ادامه بدید و ادامه دادید. همین صحیح هست و این درسته. اینکه حالا بعضی میگن که حالا من سوره به هر حال دعای استفتاح نخوندم و شروع کردم به فاتحه، یادم اومد که دعای استفتاح نخوندم. معنی نداره. به هر حال شما فراموش کردید. اولا حتی اگر هم حکمی داشته باشه شما اینجا چیه؟ فراموشی دست داده بهتون. پس این مستحبات هست که زیاد نباشه شما تشویش ذهن براتون پیش بیاد که حالا من چیکار کنم و چیکار نکنم و نباشه به اون صورتی که هست چیکار کنید؟ ادامه بدین. میگه که در روز عید ما عادت داریم در منطقه ما میرن بر مرده ها سلام میکنیم. اینها آیا مرده ها میشنون این سلام ما متوجه میشن یا نه؟ این متاسفانه در بعضیا به هر حال در خصوصا در مناطق که حالا دور از علم اینا هستن شاید بیشتر این باشه. قدیم هم من یادم هست بیشتر بود.
که فکر میکنن یکی از اعمالهای روز عید یا سنتهای روز عید اینه که انسان به مردگان سر بزنه. اون چیزی که سنت هست سر زدن به زنده هاست، به خویشاوندان هست، به نزدیکان هست، به دوستان هست. این ظاهرا اومدن این که هم به هر حال سرایتش دادن، کشش دادن به حتی به اونهایی که فوت کردن و که یادی از اونها بکنن و این ببینید سوء تفاهم نشه. وقتی گفتیم این این سنت نیست، منظور اینه که زیارت مرده در روز عید از اعمال روز عید به حساب نمیاد، از اعمال عید نیست، مستحب عید نیست. منظور اینه، نه این که بگیم مطلقاً زیارت ممنوع هست یا سنت نیست. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو انشالله کامل خواهم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، اون که در بعضی از مناطق رسم هست بعد از نماز عید میرن به هر حال به مقابر و اونها سر میزنن و به هر حال اونجا سلام میکنن. اینا گفتیم که این جزء عادات و آداب روز عید به حساب نمیاد و این مستحبات نیست، بلکه حالا شاید خطایی است که قیاسی بر زنده گرفتن. به هر حال درسته که مستحب است برای زندگان و این رو برای مردگان هم به کار گرفتن. ما خدمت عرض کردیم که زیارت قبور عموما مطلقاً سنته، مطلقاً یعنی انسان بره اهل قبور رو زیارت کنه و براشون دعا کنه، خودش میره تا اینکه متذکر بشه به حال و احوال و مستقبل اون چیزی که انسان بهش خواهد رسید، تا اینکه متذکر بشه و فکر کنه به عاقبت کار انسان. علی کل حال که همه کار اینجاست دیگه، درسته؟ اما دعا کردن براشون در هر جا که باشه درست هست. چه خوب است که انسان در بعد نمازهایی که داره، در بعد از قرآن خونی که داره، برای امواتش، برای میتش، برای به هر حال اونایی که میشناسه اونا چی که براشون دعا کنه، این مطلوب هست و این صحیح است. اما اینکه ما فکر کنیم حتما اونجا باشیم بخوایم دعا کنیم، حتما اونجا باشیم بخوایم بعضی قرآن میخونن، این دیگه چنین چیزی نیست و چنین چیزی وارد نشده. آیا درست است که روزه ماه شوال، یعنی 6 روز شوال، انسان اگر روز اول روزه نگیره دیگه اون ثوابی که میبایستی گیرش بیاد براش نوشته نمیشه؟ من برای اولین بار فقط اینو میشنوم. اما اینکه بعضی گفتن که روز اولش باید روزه بگیره. ببینید روز اول شوال که روز عید هست، روز اول شوال روز عیده، درسته؟ خب روزه گرفتن روز عید حرام است. روز عید روزه گرفتن حرام است، همچنان که در روز عید قربان و ایام تشریق 3 روز بعدش روزه گرفتن حرامه و درست نیست. پس این که کسی بگه روز اول اگر روزه نگیرن، روزه نرند و دیگه ایام براش درست حساب نمیاد، این که اجرش کامل نمیشه یا این که و مسائل دیگه، این ساختگی است و این اصالتی نداره و این صحیح نیست، درسته؟ پس حالا اگر منظورشون روز دوم عید باشه بازم این مطلب صحیح نیست، زیرا که هیچ دلیلی و بر هیچ اصلی استوار نیست، درسته؟ پس ماه شوال کلن 30 روز شوال جاست برای 6 روز شوال که انسان بخواد روزه بگیره. حالا این که بگیم انسان عادت کرده یک ماه کامل رمضان روزه میگرفته و حالا آسان تره که براش بعد از رمضان به هر حال بعد از روز عید یا اینکه منتهی بشه از اعمال عید روز دوم و سوم اینها بخواد پشت سر هم روزه بگیره تا اینکه کارش خود رو انجام دادیم. بله این مزایای خاص خودش داره، اون که اولا وسابقوا الی الخیرات هست، شما کار خیر رو سریعتر انجام دادین، این یک. ثانیاً همچنان که به هر حال گفته شده انسان عادت داره به پشت سر هم روزه گرفتن در ماه مبارک رمضان، خب اینجا براش آسان‌تر هست، براش فشار نمیاد علی کل حال. و شاید در مستقبل انسان ندونه به هر حال چی براش پیش بیاد، مشکل هست، کار هست و مسائل دیگه، مشغولیت هست، فراموشی هست، شاید باز فراموش کنه. خب این مزایا وجود داشته باشه این درست، اما اینکه بگیم درست نیست یا ثوابش کمتر هست یا فلان هست، نه، چنین چیزی نیست و این
صحت نداره. یک سوالی باز در مورد ماه شوال که آیا کسی که قضای رمضان داره میتونه با شوال جمع کنه یا نه؟ در بعضی از مذاهب این اجازه دادن که روزه سنت رو میشه با این جمع کرد. اما ببینید منظور از این سنت به هر حال عام هست، نه سنت خاص، نه سنت مقصوده. ببینید سنت شوال یا 6 روز شوال در اصل چنانچه در حدیث اومده مکمل ماه مبارک رمضان هست در اجر و ثواب. یعنی الحسنة بعشر امثالها، نیکی اجرش 10 برابر خودشه. درسته؟ رمضان که انسان بگیره، روزه بگیره، در اصل 30 روز ضرب 10 میشه 300 روز. درسته؟ حالا 60 روز دیگه، 6 روز که انسان روزه بگیره میشه 360 روز در ماه قمری. اگر یک سالش حساب کنید به هر حال مثل این که یک سال هر روز ثواب یک روز رو چیه براش نوشته شده. درسته؟ در این ماه، در این سال. اینجاست که کسی که روزه شوال بگیره فاتبعه 6 من شوال فکأنه صام الدهر او کما قال صلی الله علیه و سلم، مثل این که چیه روزه کاملا در طول سال چیه روزه بوده و اجرش براش نوشته میشه. حالا کسی که رمضان کامل نکرده، خب عذری داشته و روزه نگرفته در ماه مبارک رمضان، الان در ماه شوال میخواد روزه بگیره، خب اول روزه رمضانش رو کامل میکنه. درسته؟ تا ماه رمضان 30 روز شده باشه، حالا 6 روز هست، 6 روز هم بعد میاد از پی اون میبره در روزه میگیره، میشه چی 360 روز یا میگیم 36 روز تقریبا. درسته؟ اما اگر بخواد جمع بشه این فرض و اون سنت، بله، اگر که بخواد جمع کنه بین 6 روز شوال با قضای رمضانی که گذشته بوده، در اینجا خب مثل که اون عددی که میبایسته به هر حال به حساب بیاد به حساب نمیاد دیگه، 30 روز میشه. درسته که شاید حالا شما نیت اینم داشتین، اما این 30 روز به هر حال فقط بیشتر از این نشده و 6 روز به دست نیومده و خیلی از علما بر اینن که در ماه شوال 6 روز شوال رو نمیشه با روزه قضا جمع کرد و اون به مقصد شما روزه بگیرید قضات به جا اومدی ها، شما صاحب قضاتون رو بردین اما معذرت میخوام شامل این حدیث چیه نشدین که 6 روز دیگر هم به هر حال منفصلانه گرفته باشین. معذرت میخوام. اما اگر شما بخواید روزه قضاتون رو با روزهای دوشنبه، روزهای پنجشنبه به قصد که حالا شما عادت داشتین یا روزهای دوشنبه پنجشنبه روزه میگرفتین، روزهای 13 14 15 هر ماه روزه میگرفتین، حالا قضایی داشتین میخواید این ایام رو باش به هر حال مشترک روزه بگیرین، نیت دوتاشو داشته باشین. درسته؟ اینجا مانعی نداره، این صحیح است، چون اون یک تطوع هست، مقصوده نیست آخه. درسته؟ شما هر کسی این روزه بگیره اینقدر ثواب میبره. خب مطلوب نیست، نه مثل 6 شوال هست، نه مثل تاسوعا و عاشورا هست و نه هم مانند به هر حال عرفه هست که شما فکر کنید حالا اونجا ثواب خاص خودش داره، درسته اینجا بخواد این کار کنه. نه، پس سعی کنید که حتما 6 روز شوال رو منفصل بگیرین از قضاتون. یک سوالی که در همین باز زیاد خانم‌ها مطرح میکنن با اون اینه که آیا ما میتونیم قضای رمضان رو بعدها، یعنی فکر کنید در ماه شعبان یا در ماه‌های حالا قبل از رمضان آتی قضا کنیم و 6 روز شوال رو الان بگیریم؟ آیا این میشه یا نه؟ اولا که بگیم میشه یا نه، بله میشه، خب مانعی نیست، میشود این کار کرد. اما بهتر اینه که همچنان که در همین سوال قبل از این از شد، بهترینه، افضلینه، علما گفتن که اون چیزی که بهتر این که شما اول 30 روزتون رو کامل کنید، 30 روز رمضان کامل کنید. وقتی کامل شد حالا شما 6 روز دیگه شوال
چیه بگیرید. حالا اگر کسانی علتی داشته باشن، حالا مشغول هستن به همسر و همچنین اولاد و کوچیکا و اینا، خب مشکلی براشون بخوان 6 روز اونجا روزه بگیرن 6 روز اینجا بشن، یعنی نصف یک ماه کامل شوال بخوان روزه داشته باشن و ماه رمضان رو کامل روزه بدن، براشون مشکله. به عنوان مثال اگر مشکل هست از جایی که شوال محدد هست و وقتش میگذره، میشه که انسان شوال روزه بگیره و زمانی که فرصت پیش بیاد برای قضای رمضانش به هر حال از اون فرصت استفاده کنه. مثلا همین اصل برمیگرده به همون احادیثی که قبل از این هم به هر حال بهش اشاره شده و اون حدیث امهات المؤمنین رضی الله تعالی عنهم اجمعین که میفرمودند ما قضای رمضانمون رو بیشتر رو در ماه شعبان میگرفتیم، قضا میکردیم. چرا؟ میگه که زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله در این ماه بیشتر از هر ماه دیگه غیر از رمضان روزه میگرفتن و ما هم چیه با ایشون روزه میگرفتیم، پس میشد قضامون رو اونجا میگرفتیم. مقصود چیه؟ هدف اینه که پس امهات المؤمنین هم که طبعا ایشون شاگردان مکتب وحی هستن دیگه، درسته، معلمشون رسول الله صلی الله علیه و آله هست و در هیچ کاری بدون امر رسول الله صلی الله علیه و آله در امور دین انجام نمیدادن مگر اینکه رسول الله اونها را تصحیح می‌کرده اگر خطایی می بود. اینجا بود که وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله اعتراف کردن، یعنی به هر حال چیزی نگفتن به اینها، معناش این که درسته، پس قضای رمضان رو گذاشتن برای چی؟ شعبان، یعنی قبل از رمضان بعدی، درسته. و شوال هم که طبعا میگرفتن، پس شده چی؟ شوال هم همینجا قضا کردن، شوال هم روزشون رو گرفتن و روزه فرضش هم بعدها قضا کردن. پس میگیم که حالا این اجر اون حدیث که 360 براش نوشته میشه زمانی براش کامل میشه که چیه؟ که اون روزه قضا رو تمام کنه. خب طبعا مانعی نداره، درسته. پس میگیم که انشالله که این صحیح هست و درست هست و این که شما میتونید که قضاتون رو بعد از شوال به هر حال موکول کنید و این ایام رو به هر حال روزه شوالتون رو بگیرید، زیرا که وقتش کمتر هست. و برادری پرسیدن در مورد زکاتشون، فرمودن که من زکات مالم رو در رمضان پرداخت میکردم. معمولا در رمضان همیشه این سال مالی من ماه رمضانه و حساب میکنم زکات رو میپردازم. یک به هر حال حالا مالی که نصیبم شده حالا ظاهرا از میراث بوده، چنانچه که اشاره کرده بود که الان بهش رسیده، زکات این چه کار کنه؟ با این مالش حساب کنه یا اینکه میبایستی صبر کنه تا 1 سال ازش بگذره؟ اصل اینه که در جوابش خدمت عرض شد، اینکه اصل اینه که این مال که هنوز که به حد نصابم رسیده هست البته و سال ازش نگذشته، میبایستی صبر کنه تا نه اینکه الان واجبش هست، اصل اینه که میتونه صبر کنه تا اینکه 1 سال قمری ازش بگذره و اون زمان حساب کنه و این سالش فرق میکنه با اون سال اون چیزی که داشته. اگر سالش یکی هست در همون ماه رمضان گیرش اومده، خب رمضان بعدی دید ماها همه با هم حساب میکنه، درسته. اگر که حالا چند ماه قبل از رمضان این نصیب شده به عنوان مثال، خب باید صبر کنه تا قبل از چند رمضان. اگر این رمضان حساب کرد، خب فبه و نعمه دیگه، تمام اموالاش چیه؟ 1 ماه مالی داره که دیگه اشتباه براش پیش نمیاد. درسته ایشون فقط حکم تعجیل گرفته، براش واجب نشده، اما ایشون به هر حال عجله کردن در تقدیم زکات، میگیم که مانی نداره و یک تطوع است براشون، مشکلی ایجاد نمیکنه و اینطور نیست که بگیم قبول نشده باشه، قبول هست الحمدلله و صحیح هست، مگر اینکه ایشون خودشون یک به هر حال حالا بگیم از خود گذشتگی کردن، به هر حال خوبی کردن، اینکه قبل از موعد اینو پرداخت کرده و صحیح است. زکات رو باز یک برادری که با واتساپ به هر حال این سوال رو داده بودن که آیا میگی که من قبل از موعد پرداخت زکات من میتونم زکاتم رو بدم؟ چون افرادهای بعضی موقع بیمارهایی هستن که اینها به شدت به این مال نیازمند هستن به این زکات و من میخوام بپردازم و هنوز سال مالی من نرسیده، آیا من میتونم این زکات رو براشون به هر حال پرداخت کنم و بنویسم به حساب زکات یا نه؟
اگر شما تاجر هستین و پولتون در حد نصاب هست و دارید به هر حال تداول میکنید اینا، اینجاست که شما میتونید این زکات رو بنویسید و یادداشت کنید و به عنوان تقدیم مقدم شده شما این رو بپردازید و به حساب بیارید و این قبول هست و مانع ایجاد نمیکنه و این صحیح هست. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.